سلام دوست عزیزم، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. با بخش 5 کتاب سمفونی مردگان در خدمتتون هستیم. امیدوارم که از این بخشم لذت ببریم. بار قبل هم در آن آتش سوزی بزرگ هیچ کس نتوانست سر سوزنی از بار آتش کم کند. آتش دیوانه‌ای در راسته بازار شعله می‌کشید و یک ستون دود سیاه به آسمان می‌رفت. همه مردم شهر حیرت زده به دود نگاه می کردند و هیچ کس نمی توانست کاری بکند. برق رفته بود و مامورای پاس شب بازار تیر هوایی خالی می کردند و کمک می خواستند. یک عده هیاهو کنان می دویدند. آن شب برخلاف همیشه جوی خیابان هم بیاب بود. تا چشم کار می کرد در امتداد خیابان آدم فانوس به دست بود که همینجور به طرف بازار می آمد. پدر هراسان بود، می لرزید. دست من و آیدین را محکم گرفته بود و هی دعا می خواند. باد گرم آتش را به کاروانسرای آجیل فروشان نکشاند و امتداد شعله در راسته بازار پیش می رفت. آتش بی پیر شده بود. ما گوشه تازه میدان ایستاده بودیم و مثل دیگران فقط نگاه می کردیم. شهرداری آن وقت هیچ وسیله برای خاموش کردن آتش نداشت و باد گرم آتش را به آن سو پیش می برد. آن شب بازار تا صبح سوخت و آتش سوزی تا شب بعد ادامه پیدا کرد. تمام راسته بازار که بیشترش قنادی و شیرینی پزی و یکی دوتا کارخانه قند بود سوخت. وقتی دیوارها فرو ریخت و یک عده را به خاک سیاه نشاند، آتش هم خود به خود تمام شد. اما دود سیاهی تا 3 روز بر فراز شهر ایستاده بود و آنقدر سنگین بود که باد نمیتوانست تکانش بدهد. روز بعد بارانی بارید که شیرین بود و مردم لگن و کاسه گذاشتند که حرام نشود. ما وقتی این موضوع را فهمیدیم که باران دست از بارش کشیده بود. موها و لباسهای ما چسبناک بود. دستامان به هر چیز میزدیم میچسبید. پدر دستش را لیسید و گفت شربت. تا مدت‌ها از فشاری‌ها جای آب شربت می‌آمد. من میگفتم آب میخواهم. از تشنگی له له میزدم و هرچه از آن آب شیرین میخوردم آتشم فرو نمینشست. پدر گفت شربت بخور. آب از کجا بیاوریم حالا؟ گفتم بالاخره از یک جایی تهیه کنید. پدر گفت چی میگویی؟ حالا دیگر حتی همه شیرین میشاشند. بعدها آب از شیرینی افتاد. آیدا خودش را آتش زد. پدر مرد و کلک آیدین هم کنده شد. من مانده بودم و مادر که در ملافه سفید میخوابید و خورخور میکرد. یک نواح خورخور میکرد. آسم داشت. نصف شبها خیال میکردم به چیزی سخت سوهان میکشند. آیدین سرش را به دیوار میگذاشت. رگهای شقیقه و گردنش تون میزد و زیر چشمهاش میپرید. مادر گفت بگو مادر، بگو کی این بلا را سرت آورد؟ آیدین گفت آتش جنگ در سرمای مسکو خاموش شد. راست میگفت. همه آتش‌ها با آن شعله و دود، با آن تلفات و خسارات خود به خود فرو می نشست. اما همه آنها در خرابی فرو می نشست. همه مردم هنوز به یاد دارند. ما 40 نفر بودیم. چند تا از بچه‌ها سرباز بودند. آتش که خاموش شد، سوار استیشن شدیم که بدنه و صندلی‌هایش چوبی بود و در ناهمواری جاده خاکی چنان ما را می تکاند که دل و روده‌مان می خواست بیرون بریزد. همان وقت که ماشین ما راه افتاد، ماشین‌های قرمز رنگ آتش نشانی را دیدیم که داشت زوزه کشان می آمد. اما خیلی دیر شده بود و از خانه فقط یک تله خاک مانده بود. ما راه افتادیم. آوازخوان و دستزنان سرود پرچم را تکرار می کردیم. در حاشیه شورابی به رسم عادت به یک صف ایستادیم و وقتی من گفتم 3 همگی با هم از صخره‌ها شیرجه زدیم. با لباس. یک دور تا نیزارها رفتیم و برگشتیم. آب خنک بود و نرم بادی می‌وزید. بعد آن قایق را دیدیم که از سمت شرق به طرف ما می آمد. هیچ کس در آن نبود جز مردی که با یک عرقگیر سفید چرک جلوی سکان ایستاده بود. هم حواسش به ما بود و هم به پت پت موتور قایق. به ساحل که رسید گفت سوار نمی شوید؟ ما یک باره گفتیم هورا و از هر طرف به بدانه چوبی قایق آویختیم. بوی لاک الکل و رنگ میداد. با هر تکانی قرچ و قرچ میکرد. انگار که میخواست ستونهایش از هم جدا شود. ما شاد بودیم که شورابی قایق دار شده است و قرار گذاشتیم هر هفته شورابی. هورا! اما هیچ کس آن وقت قایق را ندیده بود و هیچ کس صاحب آن را نمیشناخت و کسی نمیدانست که کی و از کجا آمده.
مرد مسنی بود که هم میخندید و هم دلهره داشت. مثل آدم‌هایی که برای اولین بار پشت فرمان ماشین می‌نشینند. گفت 4 تا بچه دارم، زندگی خرج دارد و میخندید. تا بناگوش میخندید. وقتی همگی از آب کنده شدیم و بالا رفتیم، قایق پت پت کرد و از حاشیه دور شد. قایقچی گفت هر روز بیایید. من گفتم هر روز میایم، گاز بده. اولین باری بود که سوار قایق می شدم و همه لباسام خیس بود. هلوتکان خاصی داشت و وقتی به میانه شورابی رسیدیم حس کردم دارد فرو می رود. بعد بچه ها فریاد کشیدند و هجوم بردند طرف آن. آن وقت قایق از طرف موتور قوطه خورد و برگشت. حالا مثل کوه روی سر همه ما خیمه زده بود و وارونه داشت فرو می رفت. ما ته آب فریاد می زدیم و بالا می آمدیم. بدنه سنگین قایق به سر ما خورد و باز برگشتیم پایین. من بالای سرم را از آن ته نگاه کردم. تاریک بود. باید از سقفش رو دور می شدم. ته آب را با 2 دست شکافتم و سعی کردم از باطلاق لجنها فاصله بگیرم. و وقتی به روشنا رسیدم خودم را بالا کشیدم. زیر آب قایقچی را دیدم که تا کمر در باطلاق‌ها وامانده بود. با چشمهایی از حدقه در آمده و میخواست فریاد بزند. با دستش 4 را نشان میداد و من دانستم که حتما قایق را 4000 تومان خریده است. توی دلم گفتم فدای سرت و تقلا کردم که بالا بیایم. اما انگار یکی پاچه شلوارم را محکم گرفته بود. زیر آب جستمش. جمشید دیلاق بود. سرباز بود. آب میخورد و مرا میکشید. داشتانه هایش در لجن بود. سردوشی های طلایی‌اش برق میزدند. او میکشید و من تقلا میکردم. یک باره به فکرم رسید که کمربندم را باز کنم و باز کردم و رها شدم. آن وقت من 20 سالم بود. با یک تنکه بنفش به خانه برگشتم. روز خیلی بدی بود و مزه آب شور و تلخ را تا مدت‌ها در گلو حس می‌کردم. حالا هنوز مردم یادشان هست که ما 40 نفر بودیم. مادر جمشید دیلاق گفت تو که زنده ماندی اما خیر نمی‌بینی. راننده استیشن می‌گفت این اورهان نظر کرده است. قدرش را بدانید. مادر گفت بیا برات سرتاسری بگیرم. یک پارچه آب ندیده آورد. از نوک پنجه پاهام گرفت و از سرم برگردان تا پشت پاها. آن وقت پارچه را برید و به فقیر داد. روزگار بدی بود. همه کوچه های شهر عزاداری و ختم بود. قواس‌های آستارا تا 3 روز لجن‌های ته شورابی را زیر و رو می‌کردند. اسکلت در هم شکسته قایق را بیرون کشیدند اما هیچ اثری از آدم‌های زیر آب نیافتند. پیرمرد گفت تب داری؟ دستش را به پیشانی اورهان گذاشت. گرمی اما تب نداری. مواظب خودت باش. 2 سیگار آتش زد و یکی را به دست اورهان داد. اگه تا صبح یخ نزنیم هیچ وقت نمیمیری. اورهان گفت آره. تو چرا این وقت روز را افتادی که به شب بیفتی؟ همدیگر را نمیدیدند. فقط دو گل آتش سیگار در هوا چرخ میزد و گاه گر میگرفت. اورهان گفت وقتی این سوجی توی خانه نیست آدم از تنهایی دق می کند. پیرمرد گفت من اسم تو را قبلا شنیده بودم، برادر کش. اورهان ساکت ماند. پیرمرد تازه چانه‌اش داشت گرم می شد. گفت تو برادرت را کشته ای؟ اورهان گفت مردم یک چیزهایی می گویند. و دیگر نخواست به حرفایش گوش کند. سیگارش را نصف زیر پا له کرد و سرش را لای پاهایش گذاشت. بعدها که فکرش را می کردم یادم می آمد که آن سرباز لاغر و دراز جمشید بود که ما بهش می گفتیم دیلاق. پاچه های شلوارم را چنگ زده بود و می خواست مرا هم با خودش ببرد. رفیق خودم بود اما نمیدانم چرا می خواست این کار را با من بکند. باغ بیدر و پیکری بود که چند سال بعد دولت افتاد به جانش. رفیق خودم بود اما نمیدانم چرا می خواست این کار را با من بکند. یک روز عصر جمعه که حجره تعطیل بود رفتیم باغ اخوان. باغ بیدر و پیکری بود که چند سال بعد دولت افتاد به جانش. درخت‌های نو کاشت، کاج‌ها و چنارهای قدیمی را برید. زمین را چمنکاری کرد، چند سرسره و تاب و الاکلنگ برای بچه‌ها گذاشت، برق کشی کرد و آن وقت اسمش را گذاشت پارک ملی. باغ اخوان هنوز باغ اخوان بود، با دیوارهای ریخته و آجرهای سرقت شده، با کوهی از زباله آن همه پشه و مگس و ما هنوز 14 سالمان نشده بود. کنار دیوار باغ می‌پلکیدیم و فالوده فروش ها را سیاحت می‌کردیم.
دم غروبی کلاغ‌ها دست دسته می آمدند و می افتادند به جان گند و کثافت زباله‌دانی و ما سیاحت می کردیم. من با پاشنه کفشم زمین را می خراشیدم. می خواستم گرد و خاک کنم. آیدین گفت تو چرا آرام و قرار نداری بچه؟ و من همینجور با پاشنه‌ام گرد و خاک می کردم. آن وقت یک سکه سیاه شده از زیر خاک درآمد. با پا پرتش کردم، راه افتاد و زیر سایه یک درخت بیت خوابید. جمشید جلوی پرید و سکه را برداشت. ما خندیدیم. گفت کی میخواد این سکه را؟ ما نمیخواستیم. هنوز آنقدر بیپولی نکشیده بودیم که دلمون برای یک سکه سیاه بلرزد. جمشید گفت بگمانم دوزاری باشد. گفتم چرا نمیگذاری توی جیبت؟ گفت از این پولها گنده ترش توی خانه ما ریخته، کسی بر نمیدارد. گفتم توی خانه ما از این پولها نریخته، ولی خدا برکت به دخل پدر بدهد. آیدین به ما نگاه میکرد و میخندید. از پررویی من خوشش میآمد. همیشه میگفت خوشم میآید، آدم روداری هستی. جمشید گفت هرچی هم که پولدار باشید گمان نکنم به ما برسید. سکه را پر داد و روی هوا و من گرفتمش که توی دست باش ور برم. آن وقت حس کردم از دوزاری کلفتر است. زیر فشاری که آبش مدام باز بود گرفتم و شستمش. پاک نمیشد. سکه را روی زمین مالیدم و باز زیر آب گرفتم. جمشید گفت ما 3 باغ داریم که باید صبح راه بیفتی و شب برسی تهش. من سرگرم سکه بودم و دیدم که زردی طلا برق میزند. پهلوی بود. آن را بین 2 انگشتم گرفتم که جمشید و آیدین نبینند. آیدین گفت طلاست؟ جمشید گفت مال من بود. قد بسیار درازی داشت. لاغر هم بود، با بینی خمیده و دهانی که به نظر می آمد می خواهد بگوید تو. ما بهش می گفتیم جمشید دیلاق. مثل زرافه به جلو خیز برداشت و گفت اول من برش داشته بودم. گفتم می خواستی بر نداری؟ گفت مال من بود. گفتم مال تو توی تنبانت است. گفت من پیدایش کردم. گفتم می خواستی پیداش نکنی. دست به یقه شدیم و من به هر جاش که می زدم استخوان بود. آیدین گفت سر پول که دعوا نمی کنن، نصف کنید. گفتم برای چی؟ تخمم را هم بهش نمی دهم و به خانه برگشتیم. شب که شد جمشید را دیدم که داشت نزدیک کارخانه پنکه سازی لرد دنبال خانه ما می گشت. گفتم دنبال چی می گردی دیلاق؟ گفت می خواستم بگویم که سکه را بدهی به من. گفتم برای چی؟ گفت برای اینکه ما آدم‌های فقیری هستیم. بابام چند سال پیش مرده، ننم کارگر کارخانه شکلات سازیه. گفتم خب باغتان را بفروشید بخورید. گفت آخر ما که باغ نداریم. دستم به صورتش نمی رسید. زدم روی شکمش. دولا که شد خواباندم بیخ گوشش. برق از چشمایش پرید و زد زیر گریه و گفت چرا میزنی؟ گفتم طول سگ چرا دروغ میگفتی؟ بعدها مرتباً می آمد و می رفتیم اطراف. دیگر سراغ سکه را نمی گرفت. بعد سرباز شد و بعد از آن روز جمعه با هم به شورابی رفتیم. در مسابقه شنای 40 نفره آخر شد و بعد در آن قایق لکنته داشت سعی می کرد برود بالای اتاقک و غواصای آستارا نتوانستند پیدایش کنند. جمشید تنها رفیقم بود. روز ختم عمو عزتش 17 نفر بیشتر نیامده بودند. من نفر 18 بودم و چند دقیقه بعد از ورود من دعای ختم مجلس را خواندند و کسی دیگر نیامد. گفتم پس چرا تیر و طایفه تان نمی آیند؟ گفت ما که دیگر کسی را نداریم، همین ها هستند. گفتم پس همسایه ها؟ و دیدم که آیدین در کنج مسجد نشسته بود. گفتم هی جمشید اخوی ما را. گفت آره. گفتم چرا مسجد محل خودتان خط نگرفته اید؟ گفت هم بزرگ بود هم پول زیاد می شد. اینجا هم که خیلی پرت است. عموی جمشید دیلاق دست فروش دورگرد بود. چرخی داشت و زمستانها لبو و باقالی می فروخت و تابستانها میوه تازه. من خیلی دیده بودمش. هر وقت که با جمشید جای می رفتیم چیزی هم پیش عمو عزت می خوردیم. ازمان پول نمی گرفت. گفتم عمو عزتت وصیت نکرده؟ گفت وصیت؟ پوزخندی زد. بدهکاری‌هایش آنقدر نیست که بیایند دنبالش. گفتم پس دار و ندارش را به کی بخشیده؟ گفت به هیچ کس نبخشیده، چون چرخش به درد کسی نمیخورد. تا پسرش بزرگ شود 10 سال طول میکشد و چرخ زیر برف و باران میپوسد. پیرمرد پا شد. در استبر را باز کرد و به آسمان چشم دوخت. سرمایه تازه‌ای به درون ریخت. تند و کشنده بود. اورهان گفت ببند و پیرمرد تند و چابک در را بست و گفت باز میگیرد.
اورهان خوابش گرفت و گفت چجوری بخوابیم؟ پیرمرد گفت من تا روشنا بزند صبر میکنم، بعد راه میافتم. کبریت کشید و خوب به همه جا نگاه کرد. باز کبریت کشید و بالای آخر گرفت. گفت بگیر اینجا بخواب. اورهان از وسط مالها گذشت. گرمای مطبوعی در لابلای هوای یخزده میدوید. گفت کبریت بزن و پیرمرد زد. اورهان به آخر نگاه کرد. پر از سنگریزه بود. گفت اینجا؟ آره بخواب، نترس. از آخر بالا رفت و وسط نشست. پایش را دراز کرد و گفت پتویی چیزی و در آن تاریکی سعی می‌کرد به اطراف نگاه کند. پیرمرد با صدای خشکی خندید. اورهان پاهایش را جمع کرده بود. گفت چی بکشم رو خودم؟ پیرمرد گفت اگه بدت نمیاد 2 پالون هست. اورهان دستهایش را لای یقش برد و لرزید. گفت از راه نسیه برها می روی؟ خیال می کرد سرش را که بگیرد آن طرف نمی‌بینمش. گفت سلام اورهان. رفته بود سربازی، موهایش را زده بودند و چشمایش گود افتاده بود. ایاز پاسبان می گفت جمشید رفته سربازی، دارد آدم می شود. آدم بدی نبود، نمیدانم از کجا پیدا شد و یک بار بی سر و صدا از دنیا رفت و چرا رفیق من بود. وقتی با آن قد درازش جلوی خانه منتظر میماند همه‌اش فکر میکردم چرا صبرش تمام نمیشود. یک پایش را به دیوار میگذاشت و تکیه میداد تا من بیایم بیرون. میگفتم اگه میخوایی که بیام باید صبر کنی بروم حمام و برگردم. سرش را میخاراند و دهانش را کج میکرد. حمام نمیشود نروی؟ میگفتم 1 هفته است نرفتم. چقدر طول میکشد؟ 1 ساعت، شاید هم 2 ساعت. خیلی خوب، صبر میکنم، ولی تو رو خدا زودتر بیا. جمشید نمیدانست یا شاید میدانست و اهمیت نمیداد که وقتی من به حمام میروم آنقدر در بخار آب گرم با صبر و حوصله وقت تلف میکنم و هی خودم را میشویم که سرخ میشوم. آب میخورم، تب میکنم و وقتی بیرون میایم دیلاق همونطور پا به دیوار مثل وقتی که میآید دم در خانه منتظر مانده است. آن وقت گفتم خب دیلاق برویم سراغ مارتا. اورهان به سکوت برفا گوش داد. نمیدانست چه می شود و نمیدانست که بالاخره آیدین را پیدا می کند یا نه. حتم داشت که زنده است و دلش می خواست که حالا تصمیم قطعی گرفته تا آخرش برود. کار را یکسره کند و آن وقت بی دغدغه آیدین به بدبختی خودش برسد. این را میدانست که به راحتی میتواند او را به یک جا ببندد، بیان که خفه‌اش کند، بیان که قطره خون بریزد، بیان که مشتی بزند، در برفا رهایش کند. به همین چارچوب هم میتوانست ببندد. حتی میتوانست از بالای صخره پرتش کند وسط شورابی که روحش زودتر غریق رحمت شود. چون پدر میگفت هرچه جای مرده ها خنک‌تر، عذابشان کمتر. و ما روی قبر آیدا آب ریختیم. مادر شیشه گلاب در دست داشت و من منتظر بودم که بوی گلاب بپیچد. آیدین گفت هرچه نباید میکشید کشید. حالا دیگر خیلی دیر شده. بالای قبر ایستاده بود و به آسمان نگاه میکرد. آن روز کت و شلوار سرمه‌ای رنگ تنش بود و شالگردن ظریفی به موازات یقه کتش از زیر تا دم دکمه‌هایش پیدا بود. پدر که داشت چیزی میخواند سر بلند کرد و زیر چشمی نگاهی بهش انداخت. بعد آهسته در گوشم گفت این الدنگ را نگاه کن. من هم آهسته گفتم آخر تو را سننه. پدر سر تکان داد و گفت لابد میخواهد ساعت 4 بعد از ظهر برود ارمنستان. و آیدین همچنان به آسمان نگاه میکرد. انگار که سقوط تدریجی یک چتر باز را زیر نظر داشته باشد. بچه که بودیم لباسهایمان همیشه یک رنگ و یک جور بود. مادر دو تا کلوچه کوچک به ما میداد و میگفت بروید بازی کنید. ما یاد گرفته بودیم که وقتی جایی میرویم دست همدیگر را بگیریم. گاه مادر ما را میفرستاد که دکمه‌ای، توری، چیزی بگیریم و گاه به کارخانه پنکه‌سازی لرد میرفتیم. من و آیدین دست در دست هم در راه شیبدار کارخانه میدویدیم. کارخانه آن پایین هور هور میکرد و کارگرها با لباس یک جور و زرد رنگ مرتباً پنکه ها را در کارتون ها بسته بندی میکردند. و در محوطه جلوی کارخانه توی ماشین های باری کوچک جنس بار میزدند. تا وقتی که من درس می‌خواندم با هم به مدرسه می‌رفتیم. شر و شورمان از بچه‌های دیگر بیشتر بود و من بچه پرروها را نشانش می‌دادم. با آیدین می‌کشاندشان بیخ دیوار.
3-4 تا کشیده میخوابان بیخ گوششان رو میگفت یادت باشد اورهان داداش من است و وقتی سرخک گرفتم از مدرسه کولم کرد و به خانه رساند. اما روزگار همیشه یک جور نبود. روزهای خوب بود و روزهای بد هم بود و ما بزرگتر که میشدیم بدتر میشد.